سلام مجدد، امیدوارم که حالتون خوب باشه. همونجور که توی ویدیو قبلی گفتیم متاسفانه باگ خورد آخر کار. این حالا چتی که داشتیم و هیچی نمایش داده نمیشد برای ما و نمیتونستیم حتی ادامه صحبت رو داشته باشیم با چت جی پی تی. احتمال میدم باگ سایت، یعنی قطعا باگ سایت هست این موضوع. و یک مسئله مهمی که بود، حالا اینجا اگر که موس من رو ببینید میبینید که یک آیکون شیر وجود داره. شما میتونید گفتگو رو یا حالا اون کانورسیشنی که دارید با چت جی پی تی رو شیر کنید با بقیه افراد، که من اومدم همین کار رو کردم. لینکش رو کپی کردم و فرستادمش روی یک گفتگوی جدید. گفتم حالا اگر که بریم بالا میبینیم آره میخوام ادامه همین گفتگو رو داشته باشم. این پیشنهادی بود که پشتیبانی به من داد که بتونیم استفاده کنیم و اینجا گفت که در جریان گفتگو هستم و بقیه مسائل رو جلو میبریم. ببینید اگر که همچین باگای اتفاق بیفته، من خودم دیدم توی چت جی پی تی، سایت اصلی چت جی پی تی هم این اتفاق برام افتاده بود قبلا. حالا مسئله که وجود داره، سایت اصلی گفتگوها رو به هم ربط میده. یعنی شما اگر که یک مدتی با چت جی پی تی صحبت کنید، علایق شما رو میدونه، صحبتایی که باهاش داشتید رو میدونه و حتی اون به قولی خروجی که برای تصاویر داره، برای گفتگوهای شما داره، میدونه که بر چه اساس باشه. یعنی شما یک مقدار باش سر و کله زدید، گفتگوهای قبلی رو میرین نگاه میکنه که آره مثلا به قولی میشه گفت مثلا ارشیا بیشتر سبک و سیاق مینیمال دوست داره توی طراحی و برندینگ که میخواد استفاده کنه. این حالا به عنوان یک شخصی است که میخواد برندینگ شرکت‌های مختلف رو داشته باشه، سلایقش رو میدونه و امضای کار رو شاید میشه گفت دارید با هوش مصنوعی و به قول اون اکانتتون ارزشمند میشه براتون. به جز این قضیه، حالا اگر که یک شرکت هم دارید صرفاً کامل متوجه هست، کامل میدونه که شما چه گفتگوهایی داشتید با چت جی پی تی و اصلا شرکتتون توی چه حول و هوایی هست و اون حتی تمپلیت هایی که دارید رو داره. ولی خب این رو میخوام بگم، اگر که خواستید برید توی یک هوش مصنوعی دیگه، کاری نداره، یک همون تایپوگرافی، پالت رنگی، دی ان ای برندتون و حالا لوگو هم حتی میتونید ارسال کنید و بگید حالا من میخوام بر اساس این بیام بقیه مسائل رو جلو ببرم. این قضیه رو خواستم بهتون بگم، خیلی کمکتون میکنه که بدونید به چه صورت. پیشنهاد اینه که روی یک اکانت هوش مصنوعی، روی یک اکانت حالا چت جی پی تی بیاید صحبت ها و گفتگوهاتون رو داشته باشید که سلایقتون بیاد به قولی یک آوتپوتی از سلایق شما و گفتگوهای قبلی بگیره و برای بقیه نتایج باهاتون جلو بره. خب اینجا حالا برگردیم سر وقت چت جی پی تی. صحبتایی که باهاش داشتیم، این حالا اومده گفته کلا یادآوری کرده که به این صورت من واقعیتش حوصله نکردم بیام بخونم ببینم پالت‌های رنگی رو داره درست میگه، تایپوگرافی رو داره درست مقایسه میکنه یا نه. من اینا رو دیگه نخوندم دیگه. ولی خب برای شخصی که میخواد یک برندینگ حرفه‌ای داشته باشه، قطعا باید با جزئیات خیلی بیشتری وارد صحبت بشه با چت جی پی تی. و مجدد الان رفتم سراغ همون غرفه‌ای که توی ویدیو قبلی با هم صحبت کردیم، که مجدد اومده یک سری پیشنهادات داده، استایل و یونیفرمی که دارید. ببینید حتی خود هوش مصنوعی هم صحبتایی که داره گهگداری تغییر میکنه و همیشه یک صحبت ثابت نداره و این قضیه خوب میتونه از خلاقیتش باشه و خوب جذابش کنه. و بعد از اینکه توضیحات رو داده، من گفتم یک طراحی سه‌بعدی برای من داشته باش با توجه به تمام نکاتی که پیشنهاد دادی و اینکه غرفه بین‌المللیه. این رو حالا بر اساس صحبت‌ها گفتم، احتمالاً فکر کرده، فکر کنم سوال پرسید داره نمایشگاه داخل ایران یا بین‌المللی، که دیگه بهش گفتم. و این طراحی بود که به من داد. صدای بیرون اذیت نکنه. این طراحی بود که به من داد. میبینید که از حالا آیکون ایکی برندینگ، از تمپلیت های رنگی، اون خط های طلایی که داریم استفاده کرده. توی بیزینسمون رو گفتیم چون مینیمال، زیاد طراحی و لوگوهای خاصی رو استفاده نکرده. امکان داره توی بقیه بیزینس ها، توی بقیه کسب و کارها شما تمپلیت های رنگی مختلف داشته باشید، عناصر و المان های گرافیکی و پترن های گرافیکی خیلی جذابتری داشته باشید، با جزئیات بیشتری داشته باشید. ولی خب الان توی
بیزینس ما صرفا یک خطای طلایی توی بک‌گراند سفید و سرمه‌ای هست واقعیتش. ولی خب این غرفه پیشنهادی هست که به ما داده. اگر که توجه کنید، حالا امیدوارم زوم بشه، بر اساس گفته ها حالا این رو میگم بهتون، اومده مثلا آیکون AK رو روی کت های کارکنان گذاشته برای اینکه این حالا میتونه یک امضای کار باشه، یک یونیفرم باشه. و پیشنهاد داده بود که بدون کروات باشه این قضیه، حالا به قولی میشه گفت کت ها سرمه‌ای باشه، لباسا پیشنهاد میشه که سفید باشه و تمام مسائل رو بهمون گفته. اینجا زیاد جزئیات زیادی نداره برای ما، اما شما زمانی که میخواید یک شرکت دیگه داشته باشید، مثلا همون رستوران رو در نظر بگیریم، برای آشپزخونه یک یونیفرم خاص داشت، برای ویترها یک یونیفرم خاص داشت، برای مدیر یونیفرم خاص داشت و تک تک این افراد رو میتونستید یونیفرم هاشون رو طراحی کنید. حالا توی اون برگردیم، اگر که رستوران رو برگردیم صحبت کنیم راجبش، شما حتی میتونید یک خروجی بگیرید که چه لوگوهایی باشه، حالا برای چاپ کردن چه خروجی داشته باشید که بتونید بیایید اون یونیفرم ها رو چاپ کنید. حتی حالا خودمونم توی طراحی کارت ویزیت این قضیه رو داشتیم که یک خروجی بگیریم که متاسفانه حالا خیلی موفق نبوده این قضیه. و پیام ها رو میتونید بخونید مجدد، خیلی آروم جلو میرم که به راحتی مطالعه کنید این قضیه، استایل های پیشنهادی، پیام ناخودآگاه یونیفرمی که دارید، عناصر دیجیتال و اکسسوری که دارید و تمام مسائل رو با جزئیات دقیق گفته بهمون. من دارم سرسری رد میشم ولی خب خیلی جزئیات جذابی داره، خیلی جزئیات دقیق و با پیامد داره برامون که خیلی میتونه جذاب باشه. خب اینجا حالا اومدم بهش گفتم که تابلوی شرکت من رو شما بیا دیزاین کن، طراحی کن. ببینید حتی برای اون تابلویی که میخواید حالا در شرکت داشته باشید، در رستوران داشته باشید، همه این مسائل رو میتونید بیاید با چت جی پی تی صحبت کنید. چت جی پی تی که شما دارید الان سلیقه شما رو میدونه، پترن های رنگی شما رو میدونه، تایپوگرافیتون رو میدونه، دی ان ای برندتون رو میدونه به چه صورته. پس خیلی بهتر میتونه بهتون کمک کنه تا یک شخصی که حالا به قولی طراحی لوگو داره، طراحی تابلو داره و برید بهش بگید که من یه تابلو میخوام. اینجا خب خیلی بیشتر شما رو میشناسه این هوش مصنوعی، خب خیلی کمکتون میکنه این قضیه. که این پیشنهادی بود که به ما داد، یک تابلوی جذابی هم بود اتفاقا، که از لوگوی ما استفاده کرده، از یک شعاری که حالا خودش درست کرده: We don't design brand, we are ship them. ما برند شما رو دیزاین نمی کنیم، ما معماری میکنیم این برند شما رو. که یک شعار جذابی هم میتونه واقعا باشه توی اون حوزه برندینگی که داریم. و این تابلویی بود که برای ما گذاشت، کانسپت تابلویی که میتونیم داشته باشیم، که من اومدم اذیت کردم. حالا اینجا توضیحاتی داده که چرا این تابلو باشه، چرا چجوری باشه، بافتی که میخواید استفاده کنید. حتی بعدا میتونید کمک بگیرید از چت جی پی تی که از چه عناصری بیاید برای حالا این تابلو استفاده کنید. یعنی به قول میتونیم بگیم بک‌گراندش چی باشه، چرم باشه، پارچه باشه، پلاستیک باشه، چی باشه، کلا تمام این متریال رو میتونید بیایید استفاده کنید. که اینجا هم حالا اومده یک سری نکات ریزی رو بهمون گفته. اینا رو دارم میگم برای زمانی که حالا شما خواستید اون تابلو رو بسازید، در اصل اون تابلویی که میخواید بسازید به چه صورت باشه که خیلی کامل و دقیق چت جی پی تی میاد بهتون کمک میکنه توی این مورد. و من اومدم اذیتش کردم، گفتم طراحی بک‌گراندمون تیره باشه و سرمه‌ای باشه ترجیحاً و یک مقدار نوری اضافه کن. که اومد این رو داد. مجدد جذابه واقعا جذابه. ولی خب و اومده توضیح داده که حالا بافتتون به این صورت باشه و همه این مسائل که من خیلی سریع ردش میکنم و اینجا رفت یه ذره رو مخم دیگه. حالا من تازه داره یادم میاد، گفتم آقا دقیقاً از این پترن استفاده کن. حالا اون پترنی که جمینای بهمون داده بود اگر که یادتون باشه، از این اشکال هندسی استفاده کن. و حالا پرامپتی هم که دادم گفتم لوگوی که گذاشتی نورش رو حذف کن و یک نوری
به صورت طبیعی و ملایم بتابه به تابلو، که این شد خروجی که برای تابلوی ما در نظر گرفته. و آره واقعا جذابه دیگه. من خودم به شخص اینو دوست داشتم، فکر کنم اگر که تغییرش نداده باشم. آره دیگه، این آخرین تابلویی شد که ما از چت جی پی تی گرفتیم، برایمون اومده طراحی کرده، پترن ها رو یک مقدار استفاده کرده. اگر که حالا توی تصویر ببینید خیلی ریز و با جزئیات اومده این رو طراحی کرده. همچنین لوگو رو قرار داده، یک نوری تابیده به تابلو و عناصر گرافیکی رو استفاده کرده که واقعا جذاب کرده این قضیه رو. خب حالا بخوایم اگر که در نظر بگیریم، کیت برندینگ ما برای شرکت AK برندینگ به صورت کامل تموم شد. ما الان یک دیدگاه داریم، یک DNA داریم راجع به برندمون که برندمون قرار بشه صورت بشه. عناصر گرافیکی، پترن هایی که استفاده کردیم رو داریم، هر جایی که خواستیم میتونیم استفاده کنیم. اگر که با یک ادمین اینستاگرام خواستیم صحبت کنیم میگیم از این مسائل استفاده کن برای پست ها، برای حالا استوری و هایلایت هایی که میخوای استفاده کنی. و حتی خودمون هم میتونیم به راحتی به این پست ها رو دیزاین کنیم. لوگوی خودمون رو طراحی کردیم، تمپلیت رنگیمون رو داریم. ببینید با کدهای دقیق هم تمپلیت رنگیمون رو داریم، تایپوگرافیمون رو داریم. اگر که خواستیم سایت ران کنیم، اگر که خواستیم سایت رو ران کنیم میدونیم که حالا نوشتارمون به چه صورت باشه، اون بنرهایی که میخوایم شاید توی سایت بذاریم، توی سطح شهر بذاریم، یا هر چیزی که خواستیم بر اساس یک تایپ ثابت باشه. گیفتی که برای مشتریان داریم رو میتونیم داشته باشیم. حالا هدر، به قولی ایمیل هدری که میتونیم داشته باشیم، سیگنچر ایمیلمون رو میتونیم داشته باشیم. و تمپلیت برای سوشال مدیا رو تونستیم از طریق چت جی پی تی بسازیم. برای اینستاگرام، پستی که برای اینستاگرام میخوایم در نظر بگیریم. و حتی لینکدین، من خیلی سریع دارم ردش میکنم، پروفایل لینکدینمون رو میتونیم بسازیم و تمام این مسائل و از جمله بیزینس کارتی که میتونیم بسازیم. ببینید شما هر چیزی که فکر کنید رو برای برندتون، برای سوشال مدیا، برای تولید محتوا میتونید از چت جی پی تی با این عناصری که دارید، با این کیت برندینگی که دارید میتونید استفاده کنید و بهترین نتایج رو داشته باشید. این بود از حالا توضیحات و دوره‌ای که راجع به برندینگ با کمک هوش مصنوعی داشتیم که خیلی صحبت کردم، خیلی پرحرفی کردم. واقعیتش امیدوارم که خارج از حوصله نبوده باشه براتون و اینکه بتونیم از این قضايا استفاده کنیم برای برند خودمون انشاءالله در سالهای آینده، در روزهای آینده حتی. و حتی میتونید الان با این دانش یک پروژه برندینگ رو در دست بگیرید، ران کنید و از این به قولی مسائل استفاده کنید که بتونید یک بیزینس رو پروژه برندینگ یک بیزینس رو جلو ببرید. ببینید خیلی ساده بود، صرفا ما اومدیم یه گفتگویی با چت جی پی تی داشتیم و توضیحات مختصری دادم راجع به این قضیه. بقیه‌اش رو میذارم پای اینکه شما خودتون تجربه کنید، برید صحبت کنید با هوش‌های مصنوعی، یه ذره سر و کله بزنید که ببینید چجوری میتونید نتایج هوش مصنوعی بیشتر کنید، بهتر کنید، اون باگ ها رو کمتر کنید. و این رو میخواستم بگم، خیلی ساده به نظر میرسید این قضیه، اما چیزی که توی دوره گفته بود، شما با کمک هوش مصنوعی، با کمک این نتایجی که دارید میتونید هزاران ساعت از تایمتون رو صرفه جویی کنید برای پروژه برندینگتون و همچنین یه چیزی حدود بین 10 تا 50 هزار دلار میتونه به قولی صرفه جویی بشه برای برندینگ شما که واقعا جذابه، واقعا ارقام زیادی هست. 10 تا 50 هزار دلار برای فقط یک پروژه برندینگ که میخواستم بگم که کار خیلی کمی نیست، کار بسیار بزرگیه و امیدوارم کمکتون کنه که بتونید بهترین استفاده رو داشته باشید.
خیلی خوشحال شدم. امیدوارم روز خیلی خوبی داشته باشید. من ارشیا هستم و اینکه قربونتون.